این یه چادر 10 یوروییه. اینم یه چادر 30 یوروییه، اینم یه چادر 70 یوروییه و اینم یه چادر 150 یوروییه. تابستون دیگه داره نزدیک میشه و ما ایرانی عاشق کم کردنیم و ما تو این ویدیو از ارزون ترین چادر که 10 یورو هستش تا گرون ترین چادر که 150 یورو پولشه رو براتون تهیه کردیم و قراره که تو این ویدیو همه رو براتون تست کنیم و ببینیم که کدومش بهتره. بریم سراغ ارزون ترین چادر ما. بچه‌ها شاید باورتون نشه این چادر معمولی نیست، یه چادر اضطراریه که حتی اینجام شکلش معلومه برای کسایی که مثلا میخوان برن کوه، کمپ یا توی برف و امکانش هست که شب اونجا گیر بیفتن. توشو که باز می‌کنی فقط یه دونه تناب داره با یه دونه ورق آلومینیوم، همین به همین سادگی. اول از همه بچه‌ها من اینو بعد آنباکسینگش کنم. معلومه که این چادره چند تا از این واقعا ورق آلومینیومی بوده و اینجوری با این چسب اینجا اومدن به هم چسبوندنش. استقامتش بد نیست. خب برای من دوست دارم زیاد زور بزنم که پارشه، ولی خب کششیه. آها نگاه کنید، زیاد که زور بزنید اینجوری پاره نمیشه، بلکه یه ذره مثلا ورق آلومینیومش از هم جدا میشه. خب اولین چالشی که برای برپا کردن این چادر باهاش روبرو شدیم این بود که تنابمون به هم گره خورده بود و اما چالش دوم پیدا کردن دو تا درخت تقریبا نزدیک به هم برای نصب تناب و بدتر از اون این که تناب ما خیلی کوتاست و مطمئنم که اگه من این تنابو به این درخت گره بزنم از اون طرف کم میاد. اوکی یه ایده زد بزنم، اونم اینه که یه تیکه چوب میذاریم این وسط، ما این چوبو اینجوری میچرخونیمش که این تناب ما یه ذره سفت بشه. البته بهترین کار اینه که از پشت میتونیم با چاقو اینجا رو سوراخ کنیم، خب یه حالت هفت مانند درست کنیم و بعد تناب بزنیم داخلش. اینم یه روش خیلی خوبیه که این کارم میشه انجام داد، ولی خب من ترجیح دادم که الان با یه چوب اینقدر دور این تنابه بچرخونم که گره من یه ذره سفت‌تر بشه و دیگه تموم شد. حالا بریم ببینیم که تناب ما کافیه. که بله کافیه. به همین آسونی یه تناب بین دو تا درخت ایجاد میکنید، این چادر اضطراری رو از توی این تناب رد میکنید و به همین آسونی یه پناهگاه برای خودتون درست میکنید. چالش بعدی نصب کردن خود چادر بود که خیلی کار سختی به نظر نمی اومد، ولی برای اینکه این چادر ارزون قیمتمون یکم درست درمونتر برپا بشه نیاز به کمی اضافه کاری مثل استفاده از چندین تیکه چوب برای ثابت نگه داشتنش بود و تمام. اینم از آخرین تیکه چوبی که ما نیاز داریم. آقا اینم بهتون میگم که اینا یه ذره سبکن تیکه چوب. اوه قیافش چقدر زشته، اصلا شبیه چادر نیست. من از این بابت به این دیگه نمیگم چادر، بلکه بهش میگم یه پناهگاه اضطراری که بیشتر به مردنتون کمک میکنه تا زنده بودن. ولی خب اون کسی که حالا مثلا توی برف و بارون گیر کرده همینم براش غنیمته. خوبیش اینه که جنسش از ورق آلومینیومه و نمیذاره که اون گرمایی که داخلش ایجاد میشه به سادگی بره بیرون. حالا ورودیش کجاست؟ ورودیش هم پایین هم بالا، ولی ورودی بالاش یه ذره گشادتره و از اونجایی که گشادتره من راحت‌تر میتونم برم داخل. البته کلمه خوبی فکر کنم نگفتم. البته من یه ذره گندم برای این پناهگاه، ولی خب جا میشم. اوکی بریم داخلش یه دراز بکشیم. اگر من تونستم داخل این پناهگاه اضطراری راحت دراز بکشم و یک بار وول بخورم، یعنی این پناهگاه اوکی و برای یه شب کافیه. آقا من اومدم داخل. یالا صاحب خونه. خب الان اگه بارون بزنه من میتونم بیام اینجا از بارون در امان باشم. اگر سردم باشه میتونم بیام اینجا کاپشنمو بگیرم روی خودم و این گرما یه جورایی برمیگرده به سمت خودم و میتونم از سرما در امان باشم، میتونم از برف در امان باشم و به نظر من پناهگاه اوکیه و این داخل من جا دارم، حتی دستامو اینجوری هم میتونم بکنم و حتی میتونم نگاه کنید راحت هم اینجوری وول بخورم. فقط وقتی که باد شدید بیاد اذیت میشید و جنس تنابش اصلا خوب نیست و به همین دلیل من بهش از 1 تا 10 7 میدم و دلیل این همه امتیازم اینه که خیلی سریع میتونید بسازینش، قیمتش پایینه و خیلی هم کوچیکه. حالا شاید براتون سوال باشه که این همه چادر رو ما از کجا خریدیم؟ تمو یه سایت آنلاینه که توش میتونید دقیقاً مثل دیجیکالا یا مثل آمازون جنسای آنلاین سفارش بدید و اگرم توی اروپا باشید بین 4 روز تا 2 هفته همه جنسا رو میارن دم در خونه بهتون تحویل میدن و قیمتشون هم خیلی خوبه و اسپانسر ویدیو امروز ما هم شدن. حالا بریم سراغ چادر بعدی ما، یعنی چادر 30 یورویی. از ظاهرش معلومه که این چادر خیلی راحت برپا میشه. خب اول از همه ما اینو بازش کنیم و اینم از چادر ما اینجوری راحت باز میشه. پایا رو راحت تا میکنید به سمت بیرون و چادر برپاست. چقدر آسون، من هیچ کاری نکردم، من واقعا هیچ کاری نکردم، خیلی آسونه. این چادر نه تنها خیلی راحت تر از چادر قبلی برپا شد، بلکه یه سری گیره همراه خودش داشت که میتونستیم با استفاده از اون گیره ها چادر رو به راحتی به زمین وصل کنیم تا تو مواقعی که باد شدید میاد چادر به این طرف و اون طرف کشیده نشه. الان چادر ما برپا شد، یعنی سرجم فکر کنم زیر 1 دقیقه طول کشید. چادرای معمولی اینجوریان که مثلا این میلایی که اینجا میبینید و ستون چادر هستن هی بعد داخل هم بکنید تا چادر برپا شه، ولی خب این سیستمش تاشوه. یعنی چی؟ یعنی که اینا راحت داخل هم تا میشن و اینجوری کارتون خیلی آسان‌تر میشه. فضای داخل چادر به نظر من برای 2 نفر کافیه. آدم 3 نفرم به صورت سوسکی و مارمولکی میتونه اینجا بخوابه. حالا برای تست این چادر قشنگمون برای راحتی کار به زیرانداز نیاز داریم که اینم از تمو تهیه کردیم. من اگه از اینجا بخوابم نه، این سمتش زیاد جادار نیست، من پامو راحت نمیتونم دراز کنم، ولی بریم اون سمتو تست کنیم. خب
این سمت جدارتره. نگاه کنید من الان با 1 متر و 83 سانت خیلی راحت اینجوری دراز کشیدم و هیچ مشکلی هم ندارم. کنار من 2 نفر دیگه هم میتونن دراز بکشن و به نظرم یه چادر 3 نفره خیلی خوبیه. یه گیره ما این بالا داریم که اینجا راحت میتونیم لامپمون رو یا چراغمون رو آویزون کنیم و خوبیش اینه که من از این گیره رو که میکشم نگاه کنید بچه‌ها چادر اصلا به سمت پایین نمیاد. نمیدونم معلومه یا نه ولی من الان دارم واقعا زور میزنم. نگاه کنید استقامت این چادر نسبت به چادر اولی خیلی بالاتره و این بغل هم همچنین. این بغل هم به نظرم استقامتش عالیه. بیا مهمتر از همه اینه که این چادر 2 تا ورودی داره. من دارم تصور میکنم مثلا لب یک ساحل اومدم برای خودم کمپ کردم که این سمتم دریاست و این سمتم کوهه. یعنی کلم از اینجا میکنم بیرون دریا رو میبینم، کلم از اینجا میکنم بیرون کوه دارم میبینم. و مهمتر از اون ما اینجا حتی یه فضای تو خالی داریم که اگه آب بارون اومد مثلا آب بارون بیاد از اینجا چکه کنه به سمت پایین و چکه نکنه توی ورودی ما. اگه بخوام به این چادر یه امتیاز بدم به نظر من این چادر واقعا لایق 9 از 10 هستش. دلیلش هم اینه که هم استقامتش بالاست، همین که با سیرو یه چادر خیلی خفن گیرمون میاد که سریع برپا میشه، 2 تا ورودی داره، پشه‌گیر داره و جنسش هم بد نیست. حالا بریم سراغ چادر بعدی ما. چادر بعدی ما گرونتره ولی کوچیک‌تره. شکلش اینجوریه و تک نفر است و این چادر مخصوص کوهنورداست. کوهنوردایی که مثلا میخوان برن کوهنوردی یه چادر سبک میخوان، تنها هستن و یه چادر تک نفره براشون کافیه. حالا بریم آنباکسینگش کنیم. منم تا الان این چادر رو ندیدم و بار اوله که من قراره این چادر رو ببینم و برپاش کنم. امیدوارم که فقط برپا کردنش خیلی ساده باشه. اینم مثل چادر قبلی یه دونه از این جعبه‌ها داره و حتی برندشون هم اینجا نوشتن. اینجا رو گره زدن. به نظر من اگه یه زیپی یه چیزی اینجا میذاشتن خیلی بهتر بود که مثلا یه چیزی که حالا نیاز به گره نداشته باشه. اوکی اینم باز کنیم و اینم از شما و اینم از چادر. این الان چادر ماست. اوکی درست شنیدید. این الان چادر ماست. چطوری برپا میشه؟ واقعا نمیدونم. این چادر نسبت به چادرهای قبلی مراحل برپا کردنش پیچیدگی‌های خاص خودشو داشت و برای اینکه بهتر متوجه مراحل نصب بشم به دفترچه راهنماش یه سری زدم. بعد از کلی آزمون خطا کردن و دفترچه راهنما رو خوندن و تو اینترنت گشتن بالاخره خب آقا من فهمیدم داستان چیه. داستان اینه که اطراف این چادر رو ما قشنگ باید با این میخایی که داریم بزنیمش به زمین و الان من دارم یه ذره تنظیمش میکنم. مثلا این بالا یه ذره بعد بیاد اینورتر به سمت خودم، واسه همین دارم یه ذره تنظیمش میکنم. و بعد که این کارو کردیم این آهنی که اینجا وجود داره اینو من از داخل این حلقه و گیره ها رد کردم و آخر سر بعد بندازیمش داخل این حلقه‌ای که اینجا میبینید. داخل این که بندازیمش یه جای فشار وارد میشه به این میله و نمیتونه در بره و اون فرم چادر رو حفظ میکنه. حالا همین کارو دقیقاً باید برای این پایین انجام بدیم. الان اینو میاریمش به سمت بالا و از داخل این ردش میکنیم. الان این بالا اوکی. الان من بعد یه تناب اینجا وصل کنم و این تناب به سمت این پایین ببرم و سفتش کنم و این پایینم دیگه فرم میگیره و وای میسته. و الان خیلی جالبه این پایینم شکل گرفته و اوکی چادر ما تقریبا برپا شده. یکی از خوبی‌های این چادر اینه که ما یه توری اینجا داریم به همین صورت و علاوه بر اون توری ما یه حالت بارونگیر هم داریم که اینم باز میشه و میاد روی چادر و حتی گیره‌های مخصوص هم داره. اینجا رو ببینید خدایی از این گیره‌های چه می‌دونم کوله پشتی روش گذاشتن. ولی یه دونه این ور میزنی و یه دونه هم این ور و این کارو خیلی راحت میکنه. واقعا این کارو خیلی راحت میکنه. علاوه بر اون ما یه زیپ اضافه هم اینجا داریم که اینم دوباره میتونیم باز کنیم، توری هم باز کنیم و بریم داخل چادر. اگه آدم بخواد توی طبیعت کمپ بکنه به نظرم هر شب باید اینو استفاده کنه چون یه جورایی بادگیر هم هست و شبم چون که سرد میشه حتی نمیذاره که باد خنک مستقیم بتونه بیاد و چه میدونم بخوره بهتون. و اینم از شما، اینم از چادر تک نفره و 70 یورویی ما. اول از همه بچه‌ها من میخوام این روکش بیرونیه رو در بیارم به این دلیل که من وقتی که میرم داخل چادر شما هم راحت بتونید منو ببینید. اینو بذاریم این گوشه و بعد بریم داخل چادر. من از این ور میخوام برم. فرض کنید الان خسته‌تونه 2 تا کوه پشت سرتون گذاشتید، مثلا از ظهر شما خوشحال بودید چه میدونم این انرژی رو داشتید که آخ جون الان برسم به قله کوه و بعد برم داخل چادر رو بخوابم. الان دقیقاً همون حس من دارم. بچه‌ها من برم داخل. یا الله یا الله ولی چقدر کوچیکه. اوکی جان خیلی باحاله. بچه‌ها من اصلا فکرشو نمی‌کردم ولی واقعا چادر خیلی باحالیه. یه ذره اولش عصبی شدم چون که درست نمیتونستم برپاش کنم ولی الان که خیلیش اومده دستم ازش خوشم اومد. تمام اطراف این چادر توری داره. مثلا این قسمت کلا توریه، سمت راست و چپ و پایینم توریه و وقتی که آدم این داخل اینجوری برای خودش لم میده دید خیلی خوبی داره. مثلا من کلا این قسمت رو دارم میبینم، پایینم کامل دارم میبینم، تنها جایی که نمیبینم این وسطه. به نظر من چادر خیلی خوب و اوکیه و هم به درد تابستون میخوره هم به درد زمستون. توی زمستون آدم بعد کیسه خواب خیلی بهتری ببره که یخ نزنه و توی تابستون هم با یه کیسه خواب معمولی شب میتونی بری راحت داخل این چادر و بخوابی. منو دارم سعی میکنم که بشینم ولی نمیتونم تو این چادر بشینم. نهایتش میتونم اینجوری باشم. آره بچه‌ها نهایتش میتونم اینجوری باشم. در کل چادر خیلی باحالیه و من به این چادر 6 از 10 میدم. اون 4 امتیازم فقط واسه اینکه برپا کردنش یه ذره سخت بود.
خب حالا بریم سراغ آخرین و خفن ترین چادر ما. از این به بعد به هیچ عنوان نیاز نیست که وقتی که میرید شما ویلا کرایه کنید. چرا باید ویلا کرایه کنید وقتی که این چادر همراهتونه؟ یس آقا خودتون ببینید 3 متر و 20 در 2.10 چادر داریم و خیلی باحاله. بریم ما برپاش کنیم. فقط امیدوارم که این چادر خیلی سریع برپا بشه. اوکی بچا این چادرم با گره وصله. یه گره اون ورداره، یه گرم اینجا، اینم باز کنیم. بعد امیدوارم خدایا جان من این بعد سریع برپا بشه. خب این از این. حالا بریم که چادرمون رو باز کنیم. لیتس گو. داخلش ما یه مش خرت و پرت داریم می‌بینیم و اینم از چادرمون. واو چقدر بزرگه. این از خود چادر ما. علاوه بر اون ما یه دونه دفترچه راهنما داریم که خیلی خوبه و فقط یه صفحه است. وقتی که یه صفحه است خیلی نشونه خوبیه واسه اینه که دارن میگن که خیلی سریع برپا میشه. مثل اینکه بالاش چند تا میله رد میشه به صورت ضربه دری و این اطراف هم باید کلی میله از توش رد بشه. بریم و تست کنیم. لیتس گو. واو چه خط میله توشه. میله و پایه. 1 سال طول میکشه من بخوام اینو برپا کنم. خب از اونجایی که این چادر از بقیه چادرها گرانتر بود، در نتیجه امکانات و تجهیزات و همچنین فضای بیشتری نسبت به بقیه چادرها داشت. برای همین برپا کردنش هم تایم بیشتری نیاز داشت و بعد از گذشت تقریبا 15 الی 20 دقیقه بالاخره کار این چادر هم تمام شد. خب آقا ما بالاخره با کمک MK پروداکشن، با کمک تیم فیلمبرداری تونستیم این چادر رو ببندیم. این چادر خانوادگیه و اصلا کار یک نفر نیست. یعنی حداقل بعد 2 یا 3 نفر باشید. ولی بریم و تستش کنیم. من کلی نکاتم الان دیدم که بعداً بهتون میگم که کدوم نکات مثبته و کدوم نکات منفی. ولی قبل از اینکه بریم داخل چادر بچه‌ها بذارید من این قسمتش هم باز کنم. نگاه کنید اینجاش هم باز میشه و همون جوری که من بهتون گفتم این چادر واقعا یه ویلاست. بچه‌ها سقفش پانوراماست. همه جا رو میتونید راحت ببینید. اطراف این چادر کلی در و پنجره داره و خیلی خفنه. فقط سوار کردنش یه ذره به نظر من سخت بود. 3 متر در تقریبا 2 متر چادر اینجا داریم و این قسمت ورودیشه. وارد چادر که میشید من اینجا میتونم راحت وایسم برای خودم. یعنی فقط موام داره به این میخوره و به نظر من ارتفاعش خیلی خوبه. نسبت به همه چادری که داشتیم ارتفاع این خیلی بالاتره. از قسمت ورودی شما اینجا یه قسمت دیگه دارید به قسمت بعدی، یعنی به اتاق بعدی که اینم اگه ما اینجوری بازش کنیم به بیاد اینجا رو ببینید. این قسمت بعدی چادر ماست. یعنی آدم راحت میتونه اینجا بخوابه، بعد بیاد اینجا مثلا 2 تا صندلی گازشو چه میدونم خرت و پرتاشو اینجا بذاره، اینجا برای خودش رو صندلیش بشینه، املتشو درست کنه. این نکات مثبتشه. اینکه 2 تا اتاق جداگونه داریم. این بالاش که بهتون گفتم فقط توری داریم که سقفش بازه و خیلی خفنه و این داخل هم دقیقاً اینجوریه. سقف این داخل هم کلا بازه. اینجا ما حتی یه دونه پنجره دیگه داریم. خب که اینم اگه باز کنیم دوباره دید داریم. اینجا مثلا ما یه کیف داریم. حتی رو این کیف هم زده که سیگار نگیرید. خب بریم از اطراف این چادر شروع کنیم. بچه اول از همه ورودی ما اینجاست و توری داره. کل سقف این چادر توری داره. اینجا هم یه دونه پنجره داریم که حتی اینم توری داره و راحت میتونید بازش کنید. و بعد به قسمت عقب این چادر که میرسیم اینجا هم یه دونه پنجره داریم که این پنجره هم توری داره و بعد میرسیم به قسمت راست چادر و از اینجا هم یه ورودی دارید. یعنی 2 تا ورودی دارید سرجم و 2 تا پنجره. به نظر من کافیه. و این چادر یه آپشن دیگه هم داره که من از همین الان بهتون میگم. من به این چادر از 1 تا 10 9 میدم. دلیل اون 1 نمرم اینه که یه ذره سوار کردنش سخته و حتما باید 2 نفر باشید. حالا شاید به خودتون بگید که اگر بارون اومد چی؟ سقفش کلا بازه، نمیشه که اینجوری. نه اشتباه میکنید. ما اینجا یه دونه پارچم داریم که اگه اینو روی این چادر بکشید، البته بازم باید 2 نفر باشید. فکر کنم یه نفره یه ذره سخت باشه ولی شدنیه. اگه اینو روی این چادر بکشید این چادر از بالام عایق میشه و دیگه بارون به داخل این چادر اصلا نمیتونه نفوذ کنه. و اگه دقت کرده باشید این پایین ما یه دونه گیره داریم که وقتی که سقف این چادر رو میبندیم به همین آسونی وصلش میکنیم به گیره و اینم سفت میشه. اینم وقتی که برعکس باشه میتونید خیلی راحت اینا رو وصل کنید به ستون که دیگه همین بالا سفت باشه هم پایین. خیلی به نظر من باحاله. و تمام. اینم از سقف چادر ما. الان سفته و حتی میتونیم از اینجا تنظیمش هم بکنیم. مثلا نگاه کنید این یه ذره شله. مثلا میتونیم اینجا خیلی راحت تنظیمش کنیم که سفت‌تر بشه. اوکی این آیتمش هم خیلی باحاله. الان مثلا کسی که داخل این چادر از بالا دید نداره ولی همچنان میتونه از پنجره استفاده کنه. حالا بریم سراغ خفن ترین قابلیت این چادر. یعنی دلیل این که من 9 امتیاز به این چادر دادم فقط همینه. نگاه کنید. البته من الان حدس میزنم شما دقیقاً میدونید که میخوام چیکار کنم. ولی اگه شما درست حدس زدید همین الان برام توی کامنت ها بنویسید.
دوست دارم ببینم که چند نفر درست حد زده. بهترین آپشن این چادر بچا بالکنشه. دقیقاً من الان زیر بالکن این چادر نشستم و یکی از خوبیاش اینه که نگاه کن اینجا دو تا پایه داریم. این پایه‌ها رو میذارید رو زمین و بعدش بعد طناب وصل کنید به این پایه‌ها و طنابو به سمت جلو و به سمت چپ ببندید تا مثل من اینجوری مجبور نباشید با پاتون پایه‌ها رو بگیرید. حالا نظر شما چیه؟ به نظر شما این چادر ارزش 9 از 10 رو داره؟ حتما برام نظرتون رو توی کامنت‌ها بنویسید. حالا به نظر شما کدوم چادر بهتره؟ این چادر که 10 یورو خریدیمش، یا این چادر 30 یوروییمون، یا این چادر که 70 یورو پولش بود، یا این چادر 150 یورویی و غول مرحله آخر؟ حتما برام نظرتون توی کامنت‌ها بنویسید و مرسی که تا اینجا ویدیو همراه ما بودید.